عقاب عاشق خانه بدون پر برگشت. غریب رفت غریبانه تر پدر برگشت. رسید و دستش را روی زنگ خانه گذاشت. طلوع کرد دوباره ستاره‌ای که نداشت. دوید مادر رو در چشم‌های اون نگریست. سلام. بعد در آن بازوان خسته گریست که تشنه است کویری که در تنش دارد، که 7 سال و 2 ماه است که آتش دارد. کدام سحر، کدام این خزان اسیرت کرد؟ کدام برف به مویت نشست و پیرت کرد که 7 سال غم انگیز بی صدا بودی؟ چقدر خواندمت اما بگو کجا بودی؟ همین که چشم گشودم به مرد خانه نبود. رسید نامت اما نه عاشقانه نبود. حدیث غمزه لیلا و مرگ مجنون بود. رسید نامت اما وصیت خون بود. نگاه کن پسرت را که شکل درد شده، که 7 سال شکسته است تا که مرد شده. که رفت شوکت خورشید و سایه ها ماندند. تو کوچ کردی و با ما کنایه ها ماندند. که هیچ حرف جدیدی به غیر غم نزدیم، فقط کنایه شنیدیم و دم نزدیم. نمرده بودی و پر می زدند کرکس ها. به خواستگاری من آمدند ناکس ها. شکنجه دیدی و اینجا از عافیت گفتند. نمرده بودی و 100 بار تسلیت گفتند. تمام شهر گرفتار ترس و بیم شدند. تو زنده بودی و این بچه ها یتیم شدند. هر آن که ماند گرفتار واژه خود شد. تو رفتی از بر ما و هر آنچه میشد شد. به باد طعنه گرفتند کار مردم را. سکوت کردم و خوردم صدای دردم را. منی که مونس رنج دقایقت بودم. سکوت کردم و ماندم که عاشقت بودم. نگاه کردم و دیدم پدر سرش خم بود. نه غم نداشت. پدر واقعا خود غم بود. پدر شکستن ابری میان حق حق بود. پدر اگرچه غریبه هنوز عاشق